موجود هستیم در یک استال دیگه که بهترین چیزا جارمونه قدر شیرین هم است. ما کم وزن زیاد خورده نمیتونم. خب شما اگر خورده میتونین بلایشون باید بهترین چیزای دیگه. قد از ما موجود است جوانای سید الشهدا الفرد سایتی که از گذشته چندین سالها خدمت کرده است و خدمت سید الشهدا الفرد سایتی از کس پوشیده نیست. ما بسیار تشکری مونی از اداره سید الشهدا الفرد سایتی که همیشه خدمت خورا انجام داده است و همیشه در خدمت قوم است. السلام علیکم برادر. و علیکم السلام. برادر بسیار شکرگزاری شما ادامونی و بسیار خوشحالم هستید. تمام شم که شما ماشاءالله خدمت خورا همیشه وقت از قوم دریغ نکردین و همیشه بلده خدمت در بین قوم حاضر هستید. شکر الحمدلله. بسم الله الرحمن الرحیم. ما غلام ایدر هستم، صدر سید الشهدا ویلفیر سوسایتی اند بایز اسکاوت. ما از 26-25 سال از وقتی که حالات خراب شد در مابین کویته ما ډیوټي سره انجام میده، اسپیشلی د شواهد کسه د بازار علی آباد. خب برای از ما گفته میتونین که شما این سلسله که درو برای نظم و ضبط شما د شواهد ډیوټي میدین، از کی شما ډیوټي د دور شروع کردین یا چند سال میشه شما رو؟ ما که است از وقتی که حالات خراب شد تقریبا 26 سال میشه دیگه. همزو وقتی که حالات خراب شد ما استارت گرفته را حالات مد نظر شک است ما ډیوټي رو شروع کردی تقریبا 25-26 سال میشه مو سلسله که است جاری است اور مو ډیوټي را که است همیشه استارت مونی کوشش مونی شوای قدر پیش بازم بچای از مو که است فهمیدی تمام مزدورکار غریبکار سر کدام مصروفیت داره. مقصد یه گوتم हो सकते مو لیٹ شروع کنی، مقصد کم از کم مو شاو قدر بعد که است ډیوټي را تشاوید که است سر انجام میده. بسیار خوب. در این شوا که شما ډیوټي داده هستین چند جوان شم که است برای ډیوټي دادو که است در بین شهر که است تام شه؟ فی الحال موجود حاضر سرویس که است مو 50 بچه که است از عسکری بینک گرفته تا داود مال، از سر کراسی جنرال موسی روड گرفته تا میدان شهدا که است ډیوټي میدن. بسیار خوب. در این دوران اگو بینظمی که اگو نفر قدر شما بدتمیزی کده باشه یا نظم و ضبط را کوشش کده باشه خراب کده باشه شما ایتر نفره هم بوده یا شده قد شما ایتر واقعیت؟ خود دیگه 5 انگوش که در یک دیست است و هم برابر نیه خو مابین مردم تر خشک است. کم و بیش فهمیدیم پیدا میشه تر نادان یا آدم که گفتش شاید اگو الگ سوچ داشته باشه. مقصد مو را برحال فیس مونیم بس بعض مو قد انجمن تاجران ویدیو انداخته بودی که قد از مو کس همکاری کنن اسپیشلی قد بچای اسکاوت عوام اور دکاندار اسپیشلی. خب در این سلسله غیر از تاجرا غیر از دکاندارا قوما قچمم دزی نظم و ضبط کوپریشن داره نداره؟ شکر الحمدلله خوب است. مو مواظب قوم هستی، تعلیم یافته قوم هستی، قد از مو همکاری مونن بسیاری اسپیشلی سیاسرا خوارا مادر که است بسیار خوشحال هستن که مو ترافیک بند موشه یا که است بسیار د آسانی و بسیار د سکون که است مو شاپینگ از خود خورا پورا مونن. خب برای از دوستا که گاڑی خبر منشه و دی شوای رشکش و موتورسایکل و غیره خبر منه برای از شما چیز پیغام دارن؟ برای مو برادرای که گاڑی دارن یا کلان ویکل دارن برای از دسپسا گزارش هست تا که ضروری یا امرجنسی نیم گاڑی خبر نکن چرا که مو روډای ما اول ریزای بس کراسینگای که مو د رش مشه لہذا کوشش کنن تمام شما بایک موتورسایکل خودر نمور استعمال کن بسیار خوب است. چرا که اگر یک چوک بند شد پس بوش از دو سه گلی کسته قد از اوقاتی بند میشه و تمام کسته تکلیف میشه. لہذا مهربانی مونی نمو کوشش کنم گاڑی های کلان خور کسته بدر نکن. خب غیر از شما کسته در این سلسله نظم و ضبط یا برای نظم و ضبط غیر از سید الشهدا الفرد سایتی اگو اداره دیگه هم کسته ډیوټي داده است یا نه؟ امسال که هست قد از مو قاطی که هست جوانان علمدار در مری کالونی که هست از سر مری کالونی مین روड که هست تا گلی عوامی که هست و ډیوټي میده میتر که هست بازار زیرومونه برای شاپینگ و سهولت مردم. بسیار خوب. بسیار زیاد تشکر شما. سلامت باشین. بسیار تشکر. دیواده خوره ده تاینی یالا
دختری قوما خوشگو که مرا نیلی تنامن کلی میدا با دختری قوما با دختری قوما برمشت که دیواده خورده تای نیالا از ترس سیالا از ترس سیالا از ترس سیالا از ترس سیالا جوانی موسطاما با دختری قوما با دختری قوما مسندی مونی ماری گلا چنده دداما با دختری قوما با دختری قوما با دختری قوما با دختری قوما حسد ما و تو ریل جدانه با نریانه